امشب در 24 پوشش ویژه از ادامه سفر نتانیاهو به واشنگتن. نخست وزیر اسرائیل در آستانه حضور در کنگره آمریکا گفته جمهوری اسلامی پیوسته زیر نظر این کشوره. تأکید تازه ترامپ بر موفقیت حملات اخیر به تأسیسات هسته‌ای ایران. رئیس جمهوری آمریکا میگه امیدواره مجبور به حمله دوباره علیه این کشور نشه. و تمایل مجدد تهران به سرگیری دیپلماسی در صورت آمادگی واشنگتن برای توافقی منصفانه. عراقچی میگه اسرائیل توافق تاریخی ایران و آمریکا رو به هم زده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از کنگره آمریکا، جایی که نخست وزیر اسرائیل با گروهی از قانونگذاران دو حزب قرار دیدار کنند. دیدارها در حالیه که بعضی اعضای کنگره به ویژه دموکرات‌ها دولت ترامپ رو به دلیل همراهی با اسرائیل در انجام حملات به ایران بدون مجوز کنگره مورد انتقاد قرار دادن. همکارم مرضیه حسینی اینجا در کنگره آمریکا به ما پیوسته. چه می‌دونیم در مورد دیدارهایی که اینجا در کنگره داره؟ خب فرداد، می‌دونیم که آقای نتانیاهو حدود 11 صبح وارد کنگره شد. تمام روز رو قرار هست اینجا در کنگره آمریکا بگذرونه. صبح ساعت حدود 11 اگر اشتباه نکنم با آقای مایک جانسون ملاقات کرد. من همونجا بودم. یک کنفرانس مطبوعاتی خیلی مختصر برگزار کرد. اظهاراتی که آقای نتانیاهو امروز مطرح کرد خیلی مشابه صحبت‌هایی بود که در شام گذشته در کاخ سفید مطرح کرد. قدردانی کرد از نقش گسترده آقای ترامپ در تغییر شکل در خاورمیانه و احتمالاً اظهاراتی مشابه این است که در یک دیدار محرمانه با قانونگذاران آمریکایی در مجلس نمایندگان، یعنی در این ساختمانی که ما الان اینجا هستیم. همین لحظه هم آقای نتانیاهو در همین ساختمان هست. قرار هست حدود ساعت 4 بعد از ظهر، یعنی حدود 1-2 ساعت آینده بره به ساختمان سنا، جایی که قرار هست با سناتورهای آمریکا ملاقات بکنه و طبق ایمیلی که من دریافت کردم احتمالاً بعد از اون هم یک کنفرانس مطبوعاتی خواهد داشت. میدونیم قبل از اینکه آقای نتانیاهو به کنگره بیاد امروز در بلر هاوس، یعنی در همون مهمانخانه یا مهمانسرای کاخ سفید با آقای جی دی وانس ملاقات کرد و گفته میشه امروز برای دومین بار قرار هست که با آقای ترامپ هم ملاقات بکنه. سلسله ملاقات‌های بسیار مهمی هست. آقای نتانیاهو به خوبی از اهمیت کنگره آگاه هست، مخصوصا در بازه زمانی فعلی. اگه یادمون باشه پارسال دقیقاً همین موقع‌ها بود که آقای نتانیاهو برای 4مین بار در کنگره آمریکا سخنرانی کرد. خیلی مهمه به خاطر اینکه در طول تاریخ آمریکا مثلا این تعداد سخنرانی حتی از سخنرانی‌هایی که وینستون چرچیل در واقع یکی از نخست وزیر تاریخی بریتانیا در کنگره آمریکا هم داشته تعدادش بیشتر بوده. اگرچه یک نکته‌ای که هست این که واقعاً چیزی که ما متوجه شدیم که همه قانونگذاران آمریکا خوش آمد نگفتن به آقای نتانیاهو. مثلا آقای ساندرز رو من دیدم که خیلی انتقاد کرد به شدت، اصلا امروز رو و دیروز رو یک روز شرم‌آور برای آمریکا خونده. اشارهش هم برمیگرده به حکمی که توسط دادگاه کیفری لاهه ICC مشخصا مطرح شده. میدونیم که هم آقای نتانیاهو هم در واقع وزیر دفاعش در همین لحظه در لیست افراد تحت تعقیب هستن. یعنی اگر آمریکا عضو این دادگاه بود الان آقای نتانیاهو رو بعد می‌آمدن اینجا در کنگره آمریکا دستگیر می‌کردن به عنوان جنایتکار جنگی. اما خب میدونیم که همین عدم عضویت آمریکا این توجیه رو برای دولت آمریکا ایجاد میکنه. اما در ادامه بریم، من یک مصاحبه کوتاهی داشتم با سناتور کورنر، اونو ببینیم و برگردیم با ادامه صحبت. من از اسرائیل حمایت میکنم و معتقد هستم که این کشور از سوی ایران با تهدیدی وجودی مواجه بوده. این تهدید به اشکال مختلفی خودشون نشون داده، از جمله از طریق حزب الله، حماس، حوثی‌ها و شبه نظامیان شیعه در دیگر بخش‌های خاورمیانه. اما من قدردان این واقعیت هستم که رئیس جمهور ترامپ تشخیص داد داشتن سلاح هسته‌ای تهدیدی وجودی نه تنها برای اسرائیل بلکه برای کل منطقه خواهد بود و از شجاعت او و قاطعیتی که در اقدام اخیرش علیه ایران به خرج داد قدردانی می‌کنم. اقدامی که منجر به آن حمله در ایران شد. ببین فرد، من نمیدونم واقعا اگر وقت کرده باشی قدم زده باشی در این سالن کنگره، خیلی از قانونگذاران آمریکا به شمول همین آقای کورنر واقعا خیلی درک درستی در خصوص وضعیت خاورمیانه ندارن، خیلی شناختی در مورد ایران ندارن. اما تنها ماهیت و شناختی که در مورد ایران وجود داره این هست که ایران رو به عنوان دشمن اسرائیل میشناسن. من احساس می‌کردم در مصاحبه امروز هم آقای کورنر خیلی در جریان جزئیات نیست، فقط تنها دلیلی که خیلی هاشون از اسرائیل حمایت میکنن به خاطر مخالفتی که با ایران دارن. یا اگر شما در همین راهروهای کنگره قدم
هم بزنید میبینید خیلی هاشون مثلا سناتور یا در واقع قانونگذار هست از ایالت اوکلاهاما آمریکا، خیلی واقعا در مورد سیاست خارجی اطلاع نداره، اما تمام درب اتاقش پر از تصاویر اسرائیل هست، تصاویر گروگان‌های اسرائیلی هست و این خیلی شبیه مجلس نمایندگان ایران. یعنی در مجلس نمایندگان ایران من امیدوارم اشتباه نکنم، اما در اونجا هر چقدر که تو محکم‌تر و بلندتر علیه اسرائیل شعار سر بدی، به نظر در واقع وفاداری خودت بیشتر ثابت کردی و اینجا در کنگره آمریکا هر چه که بیشتر و محکم‌تر برای دفاع از اسرائیل شعار سر بدی، به نظر میرسه که در واقع یک فضا و یک نرمی هست که خیلی واضحه. اما در کنار همه اینها یکی از دلایلی که احتمالاً امروز آقای نتانیاهو خیلی داره در مکالماتش بهش اشاره میکنه، بحث چندین لایحه هست که همین لحظه روی کار هست. همین لحظه که ما داریم صحبت میکنیم یک لایحه‌ای موسوم به لایحه سنگرشکن، لایحه‌ای هست که قرار است به زودی به رأی گذاشته بشه. این لایحه خیلی مهم هست برای آقای نتانیاهو به این جهت که برای اولین بار در تاریخ آمریکا پیشرفته ترین تجهیزات نظامی آمریکا، یعنی همون بمب‌های سنگرشکن که خیلی ها بر این باور هستن که اساساً برای حمله به تاسیسات فوردو طراحی شدن، رو در اختیار اسرائیل قرار میده. B2 بامرها رو در اختیار اسرائیل قرار میده. اگر این لایحه رأی بیاره، خیلی ها بر این باور هستن که در واقع دولت آمریکا دیگه نیازی نداره که بخواد مستقیم به ایران حمله کنه، چون که چراغ سبز برای هر گونه حمله مستقیما به اسرائیل داده خواهد شد. این مسئله هست که احتمالاً آقای نتانیاهو در ملاقاتش امروز صحبت میکنه و خیلی از لایحه‌های دیگه‌ای هم که در واقع اون هم به نوعی مرتبط هست با لایحه اول، یعنی در واقع اختیارات جنگی آقای ترامپ رو محدود بکنن که نتونه حتی اگر بخواد به کشورهای مثل ایران حمله بکنه و تمامی لوایحی که در قانون اساسی آمریکا تا بخش بسیار زیادی برمیگرده به تحولات در منطقه و به نقش آقای نتانیاهو که یقینا آقای نتانیاهو امروز در مورد اونها صحبت میکنه و شاید هم به خاطر همین اهمیت‌های گسترده‌ای هست که یک نخست وزیر تمام روزش رو از صبح تا شب اینجا در کنگره میگذرونه و چقدر که اهمیت حضورش رو در واقع در جریان دادن به سیاست‌های آمریکا در خاورمیانه میتونه تاثیرگذار باشه. ممنونم از تو. همکارم مرضیه حسینی اینجا در کپیتال هیل، کنگره ایالات متحده آمریکا در پایتخت کشور واشنگتن دی سی. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی در کالج مونتگومری هم از مریلند به ما پیوسته. آقای حسامی، شاید برخلاف بعضی از سفرهای دیگر آقای نتانیاهو اونقدر کنفرانس‌های مطبوعاتی نداشتند و اونقدر هم اظهارات عمومی بیان نکردن، اما از لابلای خطوط از چیزهایی که تا الان گفتن چه برداشت می‌کنید در مورد رویکردی که هم اسرائیل هم آمریکا از اینجا به بعد خواهند داشت در مقابل جمهوری اسلامی؟ با درود. ببینید، مسئله اتمی ایران حل نشده. اگر حل شده بود دیگه لازم به مذاکرات نبود. مسئله اورانیوم‌های غنی شده هنوز روی میزه و حتی برنامه، البته آقای ترامپ میگه همین الان هم نیازی به مذاکره نیست، نمیدونه اصلا چرا طرف ایرانی داره میاد. بله خب خیلی خوبه دیگه. اگر 50% قضیه حل، اون 50% دیگه‌اش حل نشده. جواب اونا جالبه دیگه. ببینید این مسئله چماق و هویج یا نیش و نوش هنوز روی میزه. حتی صحبت‌هایی که میشه هم از طرف جمهوری اسلامی هم از طرف ترامپ و نتانیاهو هنوز گواه بر اینه که مسائلی است که هنوز روی میزه و حل نشده. اگر مسئله اتمی و بعد NPT روی میز هست و فکر کنید بعد از حملات متداوم دو تا کشور یا سه تا کشور دست خودشون رو نشون دادن تا حدی، این هم جز اون مسئله چماق و هویج هست که الان ببینن چه جوری میتونه پیش ببره. همونجور که میدونید دیشب باز ترامپ گفته که من امیدوارم بعد از لغو تحریم‌های سوریه تحریم‌های ایران هم بتونیم از بین ببریم. خب این در ازای چی است؟ برای چی این تحریم برداشته بشه؟ خب اینا مسائل است که حتما چیزهای هنوز روی میز برای مذاکره است، اما پابلیک دیپلماسی این رو حکم میکنه که این خط و نشون‌ها رو بکشن. من فکر کنم یک بخش از این بحث برمیگرده شخصی و شخصیتیه، راجع به اینکه چرا مثلا نتانیاهو باعث بیاد آمریکا و بعد این امتیاز مثلا حتی مهار کردن برنامه اتمی اینا رو کی بایستی بگیره، ارتش آمریکا و دونالد ترامپ یا نتانیاهو؟ به هر حال این چون همونجوری که میدونید ایگوهای هر دو سه نفری که تو معامله هستن خیلی قویه، اینم جزء از معامله است. آقای ترامپ اونطوری که داره صحبت میکنه عملاً داره اینو میگه که طرف ایرانی دیگه باید بدونه که چنان تجهیزات و تأسیسات هسته‌ایش نابود شده که دیگه جایی برای مذاکره زیادی باقی نمونده، فقط باید بیاد این رو به صورت مکتوب توافق بکنه. ولی طرف ایرانی دست کم اونطوری که در عموم داره مطرح میکنه این هستش که همچنان به غنیسازی میخوان ادامه بدن، خیلی قوی‌تر میخوان برنامه موشکیشون رو ادامه بدن. آیا این یک چراغ سبز دیفکتو به اسرائیلی‌ها برای یک حمله دوم نمیده؟
خب اگر مسئله این بود که موفقیت آمیز بوده حمله مثلا B-2 آمریکا، خب بعد همونجوری که خودتون هم میدونید خب دلیل حمله دوم چیه؟ اگر موفقیت آمیز نبوده، همونجور شواهدی که هست که الان نبوده، بعد صحبت اینه که آیا میشه با مذاکره اینو حل کرد و آیا هنوز برای مذاکره ششم جایی برای در واقع امتیاز گرفتن و دادن هست یا نه؟ چون میدونید که خب این بخش از همون مسئله که با چه دستی شما وارد مذاکره بشید. آیا هنوز برای این باوریم که مدلایی که پیش رومون هست مدلای بدیه؟ ببینید مدل عراق، مدل افغانستان بعد از 20 سال جنگ و پیاده کردن پیاده نظام در دو تا کشور، بعد دیدی که در افغانستان به طالبان واگذار شده اومدن بیرون. من فکر کنم بعضی موقع ما کشورها رو قدرتاشون رو بیشتر از اینی که هست از ارزیابی میکنیم. مثال میزنم، هنوز نتانیاهو نتونسته در یک محدوده بسیار کوچکی و داشتن تمام امکانات در غزه بتونه گروگانها رو پیدا کنه یا بتونه به حماس یا به نیروی نظامی حماس پایان بده. هنوز مسئله مذاکره و صلح در غزه و حماس مطرحه. بنابراین اینا اون بازی، ولی در مورد ایران فکر نمی‌کنید یکم ارزیابیش 0 و 100 تر هست آقای حسامی؟ در مورد ایران به خصوص بخش برنامه هستش فکر نمی‌کنید یک مقدار حساب ریاضی داره در مقایسه با مثلا یک گروهی مثل حماس که ایدئولوژی شاید به حساب بیاد؟ چون یا برنامه هسته‌ای و برنامه غنیسازی ایران دارد یا ندارد دیگه، و به نظر میرسه که دست کم از نقطه نظر نظامی آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها میگن که اگر بخواید برید سراغش ما میتونیم نابود بکنیم، کما که قبلا هم چنین کردیم. ببینید 25 ساله همه صحبت میکنن که تمام گزینه‌ها روی میزه. NPT به هر حال جزء قراردادی که جمهوری اسلامی یا ایران بایستی بگم قبل از این بساطا پاش بوده. این که محدود کنن، غنی‌سازی کنن، یا آیا ما مجهولات اون به اندازه کافی است که بدونیم واقعا اینا از بین رفته؟ آیا این تمامش بوده؟ آیا فردو به اندازه کافی تخریب شده یا نه؟ خب اینا اون سوالایی که مطرحه. همونجور که میدونید خبرهای ضد و نقیضی هم بیرون میاد، اما دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی هم نشون میده که درست ضعیف شدن، هم از نظر گروه‌های نیابتی که داشتن، هم از نظر برنامه اتمیشون، هم از نظر ساختار قدرت در جمهوری اسلامی، منظورم مشخصا سپاه هست. خب اینا کاملا ضعیف شده. ولی آیا این ضعیف شدن منجر به این است که برنامه اتمی و برنامه موشکی ایران و حتی برنامه نیابتی از سر گرفته نمیشه؟ و آیا با دولتی که سرکار هست یا فکر میکنید سرکار هست هنوز میتونید شما مذاکره‌ای داشته باشید یا نه؟ اینا اون مجهولاتی که 0 و 100 رو عوضش میکنه و من فکر کنم اینجاست که اگر قرار باشه، خب میدونید که مشکلات هزینه‌ای که نتانیاهو شخصا داره برای این مسئله میده، چون حمله به شهرهای اسرائیل هم وقتی شما توی دموکراسی زندگی میکنید هزینه کمتری میتونید متحمل بشید، چون جامعه مدنی قویه و جامعه مدنی میتونه در واقع بایستی بازخواست پذیر کنه دولت رو، در حالی که در زیر کشورهای مستبد یا استبدادی این هزینه رو خامنه‌ای به مردم تحمیل میکنه. اینجاست که تفاوتی است که شما چجوری این جنگ رو ادامه بدید. آیا نیروی نظامی کسی میخواد روی خاک ایران وارد کنه؟ آیا میخوان به جنگ شهر به شهر و چریکی وارد بشن؟ من متوجه این نیستم که آیا این پایان دادن به حالا چه جنبه ایدئولوژیک، حماس ممکنه جنبه ناسیونالیستی و ایدئولوژیک داشته باشه، ولی جمهوری اسلامی هم یه جنبه ایدئولوژیک داره. ببینید فقط غنی‌سازی و داشتن موشک نیست. وقتی شما برنامه اتمیتون رو با این روایتی که ما بایستی زایونیست استیت رو از بین ببریم، از روی نقشه محو کنیم، اینه که بعد مسئله ساز میشه. یک جنبه ایدئولوژیک خیلی قوی هم اینجا هست. ممنونم از شما. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند، بیننده پوشش ویژه 24 هستید از کنگره آمریکا، جایی که امروز در دومین روز سفرش نخست وزیر اسرائیل با قانونگذاران آمریکایی دیدار میکنه. الان میبینم که باراک راوید خبرنگار سرشناس آمریکایی اسرائیلی هم داره میگه که ساعت 4:30 به وقت محلی، یعنی حدوداً 1.5 ساعت دیگه قرار هستش که آقای نتانیاهو برای بار دوم با رئیس جمهوری آمریکا دیدار کنه. آقای ترامپ ساعتی پیش بار دیگه تاکید کرد که حمله به ایران موفقیت آمیز بوده. ارتش ایالات متحده
متحده در انجامش با هیچ مانعی روبرو نشده. دونالد ترامپ گفته خلبان‌ها با بمب‌افکن‌های رادار گریز وارد آسمان ایران شدند و وقتی ایرانی‌ها از حمله مطلع شدند که هواپیماهای آمریکا حریم هوایی ایران را ترک کرده بودند. شواهد تو هواپیماست. خلبانای ما بهترین شاهدا هستن. چند روز پیش اینجا بودن و گفتن خیلی ناراحت کننده است. ما کارمون عالی انجام دادیم. وارد حریم هوایی بسیار خطرناکی شدیم. هرگز فراموش نمی‌کنم. ما در اتاق عملیات بودیم که گفتن خلبانای ما وارد حریم هوایی ایران شدن. همه نفس عمیقی کشیدن چون موشک‌های زیادی به سمتشون نشونه‌گیری شده بود. اما تجهیزات ما خیلی خوب بود. هواپیمای رادارگریز تو ارتفاع بالا کاملا مخفیانه عمل کردن. وقتی دشمن متوجه شد اونا دیگه رفته بودن. به معنی واقعی کلمه گریز کردن. واقعا باور نکردنی بود. به نظرم اونا آثار هنری زیبایی هستن. همیشه فکر می‌کردم عالی‌ان اما حالا بهتر از همیشه به نظر میان. اونا بمب‌ها رو رها کردن و همشون به هدف خوردن. هدفشون اندازه نصف در یخچال بود. همه رو دقیق زد. این یه مأموریت بی‌نقص. بعد از تقریباً 37 ساعت برگشت. دیشب هم نخست وزیر اسرائیل در ضیافت شام در کاخ سفید با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا دیدار کرد. آقای نتانیاهو با تشبیه برنامه هسته‌ای و موشکی ایران به دو غده سرطانی که حیات اسرائیل رو تهدید می‌کردند، گفته با همکاری آمریکا این تهدیدات از بین رفته. نتانیاهو هم گفت اسرائیل به طور دائم ایران رو زیر نظر داره تا از احیای برنامه هسته‌ای و موشکی جلوگیری کنه. آرش علایی از کاخ سفید با ماست، جایی که قرار هست تا حدود کمتر از 2 ساعت دیگه دوباره آقای نتانیاهو با دونالد ترامپ دیدار بکنه. آرش، چطور گذشته تا به حال دیدارهای رهبران دو کشور؟ به نظر میاد که دو رهبر راضی هستند. تیم‌های دیپلماتیک اسرائیلی از هفته پیش اینجا بودند، پشت سر هم ملاقات‌های مختلف داشتن با مقامات ارشد دولت ترامپ. آماده کرده بودن هم دولت ترامپ رو هم به نظر میاد آقای نتانیاهو رو برای این ملاقات‌هایی که بیشترش پشت درهای بسته است، برای مطبوعات بسته است. گفتگوهای دو رهبر به نظر نمیاد که درس پیدا کرده باشن، غیر از اون جایی که هر دو موافقن. قرار است جشن پیروزی برگزار کنن به خاطر نابودی برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. آقای ترامپ حداقل تو این 2-3 روزه اون چیزی که میگوید، در واقع این داستان اینکه آقای ترامپ باید گوش کرد به حرفاش، بین نویز و سیگنال باید فرق قائل شد. آقای ترامپ نویزهای زیادی انداخت. امروز شروع کرد از زمان دولت کارتر راجع به حملات نظامی آمریکا به ایران صحبت کرد تا دولت خودش و تفاوتاش و اینکه چقدر دولت ترامپ از همه دولت‌های دیگر آمریکا جلوتر و قوی‌تر و بهتر و موفق‌تر است در این زمینه. اما سیگنال‌هایی که آقای ترامپ داد در این چند روز، این چیزهایی که به گوش من اومد، یک مسئله این بود که آقای ترامپ میگوید برنامه هسته جمهوری اسلامی نابود شده است، اصلا ما دیگه سر چی مذاکره کنیم. آقای ترامپ بارها هم گفته بود دیگه حوصله ایرانی‌ها رو نداره. خیلی وقت ایشون رو میگیرن در شرایطی که آقای ترامپ به دنبال موقعیت‌های تجاری دیگر هست با کشورهای دیگر یا موقعیت‌هایی که به خاطر سیاست داخلی دارد و این داستان پرونده ایران رو فشار میدادن میآوردن جلوی میز ایشون. الان ایشون میگوید برنامه هسته جمهوری اسلامی نابود شده است، دیگه راجع به چی صحبت کنیم؟ این چیزی که آقای ترامپ میگفت. در این حال از اون ور چند بار از ایشون پرسیده شد که اگر جمهوری اسلامی دوباره برنامه غنیسازیشو از سر بگیره یا دوباره برنامه نظامی هسته‌ایشو از سر بگیره چه میکند؟ ایشون گفت حمله خواهد کرد. در یک جای دیگر گفت امیدوار است مجبور نشود دوباره حمله کند به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی. همه این سیگنال ها نشان دهنده این است که دولت ترامپ فکر می‌کند که جنگ به راند دوم خواهد رفت به زودی و احتمالاً دوباره پای آمریکا کشیده خواهد شد به این وسط. و اگه قرار است که آقای ترامپ این کار رو انجام بدهد، به نظر می‌آید می‌خواهد اول مطمئن بشود که از لحاظ دیپلماتیک دیگه راه دیگری وجود ندارد. فشارهایی هم که می‌آورد به استیو ویتکاف سفیر خودش در جلسه مهمانی شام دیشب، همونجور که تو اشاره کردی اون جایی که آقای نتانیاهو بود، اونجا هم آقای ترامپ پرسید در مورد اینکه کی قراره با جمهوری اسلامی دیدار کنی. آقای ویتکاف گفت این جمعه، شاید اوایل هفته آینده. دلیل این ملاقات و فشاری که کاخ سفید میارد، میخواهد مطمئن بشود که از لحاظ دیپلماتیک دیگه چاره دیگری باقی نمانده است. ضمن که در طول این چند روزه من با نگاه کردن مطبوعات آمریکایی که در ایران هستن، میبینم دولت پزشکیان هم به شدت در حال دست و پا زدن است برای اینکه هر جوری میتونه صحبت‌های کهنه خودش رو به گوش دونالد ترامپ برسونه
مصاحبه بسیار ناموفق آقای تاکر کارلسون با مسعود پزشکیان که یکی از بدترین ترجمه‌های همزمانی بود که من به عمرم شنیدم. دوستان زیادی اینجا در آمریکا نگران بودند که حالا مسعود پزشکیان قرار است صحبت بکند با تاکر کارلسون، نکنه حرفای رئیس جمهوری اسلامی برسد به گوش آقای ترامپ. و این داستانی است که جمهوری اسلامی ثابت کرده است واقعا چقدر یکشون بی‌لیاقت هستن. انقدر کار ترجمه این مصاحبه بد بود، انقدر طولانی بود که حوصله خود تاکر کارلسون هم سر رفته بود. یک بخش دیگری آقای ترامپ صحبت کرد در امروز در جلسه کابینه که داشت راجع به ایران و حملاتی که انجام دادن. به اون گوش کنید، باز می‌گردیم با هم حرف می‌زنیم. امیدوارم کار به حمله دوباره به ایران نکشه. نمیتونم تصور کنم که بخوایم این کارو بکنیم. نمیتونم تصور کنم که اونها بخوان. اونها میخوان مذاکره کنن. میخوان به توافقی برسن. میدونید الان خیلی متفاوتن با چیزی که 2 هفته پیش بودن. و در نهایت هم ما الان منتظریم که آقای نتانیاهو وارد کاخ سفید بشود، ببینیم این جلساتی که گذاشتن به کدوم سمت خواهد رفت. آیا آقای ترامپ اجازه خواهد داد دست نتانیاهو رو باز خواهد گذاشت یا سعی خواهد کرد جلوی اون رو بگیره تا زمانی که مسئله به صورت دیپلماتیک حل شده باشه؟ ممنونم از تو آرش علایی از کاخ سفید همینجا در واشنگتن دی سی با ما. امید معماریان تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان هم از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، به نظر میرسه که اونطوری که طرف اسرائیلی دست کم میگه هر دو کشور کاملا در یک مدار هستن در مورد ایران. آیا این فقط ظاهره به نظرتون و در پشت پرده ممکن اختلافاتی وجود داشته باشه یا این شاید بخشی از یک بازی بزرگتر است که دو کشور در مقابل جمهوری اسلامی دارن انجام میدن؟ در سیاست قطعا یک به هر حال ما روی ظاهری داریم و یک به هر حال روی پشتی داریم. مشخص هستش که منافع استراتژیک آمریکا با منافع استراتژیک اسرائیل در منطقه همخوان نیست. مقامات اسرائیلی بعدشون نمیاد که حملات رو ادامه بدن، دور دوم حملات رو شروع بکنن. از نظر اونها همچنان اون حمله که انجام دادن کافی نبوده، به دلیل اینکه هدف اونها از اول هم فقط برنامه هسته‌ای و برنامه موشکی ایران نبود، با توجه به نحوه حمله‌ای که انجام دادن. ولی برای ایالات متحده هزینه‌اش بسیار زیاد هست و اینکه بخواد بره به سمت ادامه حملات، حداقل در ایالات متحده میشه گفتش که اشتهای زیادی برای چنین کاری وجود نداره، با توجه به اینکه اگر چنین اتفاقی بیفته و جنگ دنباله دار بشه و ایالات متحده مجبور بشه که وارد جنگ بشه دوباره، هزینه‌اش برای آقای ترامپ در واشنگتن زیاد خواهد بود، با توجه به اینکه بخشی از هواداران ایشون مخالف دخالت نظامی آمریکا در منطقه هستن، علیه ایران هستن و میگن که این جنگ اسرائیل هست. بنابراین از این جهت میشه گفتش که خب منافع استراتژیک آمریکا قطعاً به این در مسیر منافع استراتژیک اسرائیل نیست. هرچند آقای نتانیاهو تلاش خواهد کرد که یک جوری آمریکا رو به سمت خودش بیاره و به بازی خودش مشغول بکنه، کما که در بسیاری از روزنامه‌های آمریکا امروز من داشتم به صورت مقاله می‌خوندم که به این از این کلمه استفاده می‌کنن که نتانیاهو یک جوری با ترامپ بازی می‌کنه و اون پیشنهاد عجیب و غریبش در واقع در خصوص این که گفت که من شما رو برای جایزه صلح نوبل نامزد کردم، خودش یکی از بخشی از اون بازی است که داره انجام میده، با توجه به اینکه خود نتانیاهو کسی هستش که متهم به جنایت جنگی هستش، متهم به نسل‌کشی هستش. وسط نسل‌کشی یه نفر برای کاندیدای جایزه صلح نوبل می‌کنه. بنابراین این هم هستش و قطعا از دید آقای ترامپ دور نخواهد موند، از دید مشاورینش دور نخواهد موند. برای همین هستش که آقای ترامپ هم در مورد مسئله ایران دائما تکرار میکنه که مسئله برنامه هستی ایران کاملا منهدم شده، به خاطر اینکه نمیخواد که هیچ بهانه‌ای بده برای اینکه حمله دیگری صورت بگیره. هم در خصوص غزه داره فشار زیادی میاره و امروز هم گفتش که تراژدی هست، چندین بار تکرار کرد که تراژدی هست که در غزه اتفاق میفته، احتمالش وجود داره که تا آخر هفته این ماجرای آتش بس 60 روزه و آزادی گروگان‌ها عملی بشه. ولی آقای معماریان، حل شدن این معضل بین ایران و ایالات متحده آمریکا که آقای ترامپ میگه حالا استیو ویتکاف قرار هست احتمالاً هفته آینده با طرف ایرانی دیدار بکنه، نیازمند یک نگاه مشترک حداقل به آن چیزی که رو زمین اتفاق افتاده هست. اینطور نیست؟ چون وقتی طرف ایرانی رو به حرفاش گوش میدی، نه فقط در رسانه‌هاشون بلکه در حرفای مقامات رسمی جمهوری اسلامی، به نظر میرسه که در یک دنیای کاملا موازی هستن. اونها میگن که اسرائیلی‌ها به زانو افتاده بودند، شهرهای اسرائیل در حال نابودی
نابودی بود. هیچ کاری هم نتونستن بکنن. برنامه هسته‌ای ما هم ادامه خواهد داشت. اگر واقعا به یک درک مشترکی دو طرف نرسن، مرحله بعدی چه خواهد بود به نظرتون؟ ببینید این مسئله واقعیت داره. اگه با کسی در اسرائیل زندگی کردن، با کارشناس مسائل اسرائیل هستن، خب ادامه جنگ برای اسرائیل قطعاً هزینه‌اش بسیار زیاد میتونست باشه و فرسودگی زیادی برای ارتش اسرائیل به همراه بیاره، خسارات زیاد در شهرش به وجود بیاره. بازم بحثی داره که جمهوری اسلامی چقدر قدرت تهاجمی میتونست خودش میتونست ادامه بده. ولی مسئله اصلی اینجا این هستش که به هر حال موضع اسرائیل مشخص هست در خصوص اینکه در خصوص ایران چه چیزی رو میخواد و موضع ایالات متحده مشخص هست. ولی در طی هفته‌های گذشته مقامات جمهوری اسلامی نتونستن که این فرمون رو عوض بکنن، این خط رو عوض بکنن و ابتکار عمل داشته باشن و متوجه باشن که در ایالات متحده رئیس جمهور متفاوتی بر سر کار هست. در طی ماه‌های گذشته بسیاری از رهبران جهان، از زلنسکی گرفته تا نخست وزیر کانادا که آقای ترامپ رو یک قلدر خطاب کرد، بعد اومد در واشنگتن تعریف کرد از رهبریش در سطح جهانی و مدیریتش در آمریکا. یک رئیس جمهور متفاوتی هست و مقامات جمهوری اسلامی اساسا کاملا به دور هستن از فضایی که وجود داره و نمیتونن از فضایی که ایجاد میشه استفاده بکنن. قطعا این یک فضای آتش بس هستش و در طی هفته‌های گذشته جمهوری اسلامی میتونست به هر حال مسیر دیگر انتخاب بکنه برای اینکه به هر حال بتونه که مسئله‌اش رو حل بکنه، چون که هر اتفاقی ممکن هستش که الان باعث شروع جنگ دوم بشه. اگر چند تا کامیون در اطراف نتنز رفت آمد بکنن، اگر به هر حال برای مجبورن که مقامات مرتبط با مسائل هسته‌ای برن یک ارزیابی داشته باشن از میزان خسارت. اگر که این نقل و انتقالات رفت آمده در یک حدی باشه که اسرائیل فکر کنه که ممکن است که بخوام برن مثلا اون 400 کیلوگرم اورانیوم غنی شده رو پیدا کنن و خارج بکنن، ممکن است که باز یک دوره حملات جدید شروع بشه و خب به هر حال دیگه وارد یک فضایی میشیم که کنترل کردنش بسیار دشوار خواهد بود. بنابراین کاملا درست هستش که مقامات جمهوری اسلامی در طی هفته‌های گذشته، در طی ماه‌های گذشته، یعنی وقتی که اون دو ماه فرصت آقای ترامپ بهشون داد، کاملا از درک فضای جدید در واشنگتن عاجز هستن. کسانی که در واشنگتن بهشون مشورت میدن یا به هر حال یک جوری دیدگاه‌های مقامات جمهوری اسلامی رو منعکس می‌کنن، کاملا چشمشون به این مسئله بستن که عامل اسرائیل عامل بسیار مهمی هست و میتونه تعیین کننده باشه و در طی روزهای گذشته ما اینو ندیدیم که واقعا بخوان که ابتکار عمل جدید رو ایجاد بکنن. حتی آقای پزشکیان در مصاحبهش با آقای تاکر کارلسون به نظر میومد که خب از این فرصت باید به نحو بسیار جدی استفاده بکنه که صداش رو به آقای گوش‌های ترامپ برسونه و حداقل با یک پیشنهاد چشمگیری وارد مصاحبه بشه، یک ابتکار عمل جدید رو مطرح کنه که اونم نکرد. واقعا نشون دهنده هستش که یا در رهبری جمهوری اسلامی یک انقطاع به وجود اومده یا خبرها به علی خامنه‌ای نمیرسه و ایشون درک درستی از مسائل نداره با توجه به اینکه ایشون نفر اولی هستن که تصمیم گیری میکنن، یا اینکه به هر حال سیستم جمهوری اسلامی انقدر صلح هست که اساسا انعطاف پذیری درش امکان پذیر نیست و به قضا و قدر واگذار کردن این ماجراها رو. ولی در نهایت اگر که مقامات جمهوری اسلامی بخوان که از گزینه گفتگو استفاده کنن و این خطری که براشون وجود داره رو کنار بزنن، خطری که برای مردم ایران وجود داره کنار بزنن، باید دیپلماسی بسیار فعال داشته باشن و بعد مسیرهای جدیدی رو برن که کاملا با مسیرهای قبلی متفاوت هست. از این جهت میشه گفت تا الان ما حداقل چیزی ندیدیم. ممنونم. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان با ما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از کنگره آمریکا برای پوشش اخبار سفر بنیامین نتانیاهو به واشنگتن و دیدارهاش با مقامات آمریکایی از جمله با اعضای کنگره اینجا در ساختمان کنگره. همزمان با این سفر وزیر خارجه ایران در مقاله‌ای در فاینانشال تایمز نوشته مذاکرات پنجگانه با استیو ویتکاف نماینده ویژه آمریکا طی 9 هفته به پیشرفت‌های بیشتر از مذاکرات 4 ساله با دولت بایدن منجر شده بود. عراقچی نوشته ایران و آمریکا در آستانه توافقی تاریخی بودند، اما فقط 48 ساعت پیش از ششمین دور مذاکرات اسرائیل با حملاتش این روند رو مختل کرد. به نوشته آقای عراقچی این اقدام اسرائیل خیانت به دیپلماسی بوده. همزمان سخنگوی وزارت خارجه ایران هم گفته تهران در حال ارزیابی اقدامات بعدی در قبال واشنگتن. سخنگوی وزارت خارجه با اشاره به بی‌اعتمادی ایران به کاخ سفید گفته مقامات ایرانی در حال رایزنی برای درس گرفتن از رخدادهای اخیراً. همکارم سمیرا قرایی هم اینجا در کنگره آمریکا به من پیوسته. سمیرا، دیدم که داری این گزارش رویترز رو نگاه می‌کنی. به نظر میرسه که نشانه‌های وجود داره که شاید
علیرغم آن چیزی که روی صحنه داریم می‌بینیم پشت صحنه اختلافاتی وجود داره. همینطوره. گزارش تازه‌ای هست با تحلیلگران سیاسی و دیپلمات‌های نزدیک به اسرائیل و ایالات متحده صحبت کرده رویترز و گزارش رو نوشته که اتفاقا خیلی شبیه صحبت‌ها و گزارش‌های اختصاصی است که قبل از حمله اسرائیل، حمله پیش دستانه اسرائیل به جمهوری اسلامی داشت منتشر می‌شد. چه میگه که اسرائیل و ایالات متحده اگرچه که در این سفری که آقای نتانیاهو انجام داده و در ظاهر برای جشن گرفتن، برای نمایش اتحاده، اما در باطن و پشت پرده اختلافاتی دارن راجع به اند گیمشون در رابطه با جمهوری اسلامی، اون هدف نهایی و غایی که دارند که چطور بخوان به اون برسند و به این داره اشاره میکنه که اسرائیل خواستش این هست که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان به بمب هسته‌ای دست پیدا نکنه و مصره که رژیم چنج اتفاق بیفته، اما آقای ترامپ نمیخواد زیر بار هزینه‌های اقتصادی، سیاسی، نظامی این داستان بره، این پروژه بره و ترجیح میده الان که جمهوری اسلامی انقدر ضعیف شده از طریق دیپلماسی بتونه مسئله رو حل بکنه. فرداد و به نظر میرسه که تصور آقای ترامپ هم دست کم اونطوری که ما داریم ازش میشنویم همینه که جمهوری اسلامی چنان ضعیف شده یا برنامه هسته‌ای چنان به عقب رانده شده که به زعم او بدیهی میاد که ایران باید مذاکره رو بپذیره. باید بپذیره. از سمت ایران هم میدونیم که مایل هستن مذاکره رو انجام بدن. همین مقاله‌ای که آقای عراقچی در فاینانشال تایمز نوشته گویای این مسئله است که میگن در دیپلماسی بازه، ولی در گزارش رویترز هم آمده و با عقل سلیم هم میخوانه و منطبق این حرف که میخوام بگم با هر آنچه که در این روزهای اخیر شنیدیم، این که اگر مذاکره هم صورت بگیره خواسته ایالات متحده روشنه و اون اینه که جمهوری اسلامی باید کاملا برنامه هسته‌ای رو بگذاره کنار. یعنی آقای ترامپ یک بارم در ترو سوشال نوشته بود دیگه، تسلیم بی قید و شرط، و این دوگانه رو الان جمهوری اسلامی پیش پای خودش داره. اگر حتی در رابطه با مذاکرات هم بخوایم صحبت بکنیم، یعنی یا باید پذیرای حملات دیگر بیشتر باشه که آمریکا احتمالاً در اون دخالتی نخواهد داشت، از طریق اسرائیل اتفاق خواهد افتاد، یا اینکه همه چیز رو تسلیم ایالات متحده بکنه در قالب مذاکره و دیپلماسی. ولی این دره بسیار عمیق هست، نه؟ دره اختلافاتی که طرف ایرانی داره در مورد اینکه آینده این مذاکرات به کجا ختم خواهد شد با طرف آمریکایی و طبیعتاً به واسطه اون اسرائیلی ها. اینطور به نظر میرسه که اگر با همین روی کرد دو طرف بخوام پیش برن، رویارویی تقریبا اجتناب ناپذیر به نظر میرسه. همینطوره. دقیقاً این همون چیزیه که قبل از حملات اسرائیل شاهدش بودیم. یعنی خیلی انگار دوباره داره تاریخ، حالا تاریخ نیست، ماجرا مال 1 ماه پیشه، دوباره داره تکرار میشه و همین حرفا رو میزدیم اون زمان در قالب غنیسازی بود، غنیسازی 0% که یا شما قبول میکنی یا باید ضربه رو قبول بکنی. الان بحث اینه که به کل باید هسته رو بگذاری کنار، اگر نه باز باید پذیرای ضربه باشه. آقای نتانیاهو آمده اینجا، دیروز با هم صحبت می‌کردیم، یه بخشی از این سفر هدفش اینه که ببینه ترامپ با مذاکره چنده، کجا ایستاده، چی میخواد از طرف جمهوری اسلامی و سناریوهای آتی رو هم با هم بررسی بکنند. نتانیاهو مایل هست که بتونه حملات پریودی که هر از گاهی رو همچنان داخل خاک ایران ادامه بده، انقدر فشار رو زیاد بکنه که نتیجه افزایش فشار بشه رژیم چنج. آمریکا ولی از اون طرف میگه الان که اینها انقدر در شرایط ضعف هستند، پس من میتونم از طریق فشار دیپلماتیک و فشار اقتصادی مسئله رو حل بکنم و اون چیزی که تو میخوای که عدم غنیسازی، عدم داشتن برنامه هسته‌ای بهش برسیم. الان رسانه ها مثل رویترز دارن میگن این اختلافات وجود داره، ولی باز یادمون نره که 1 ماه پیش کارزار فریبی به پا بود. فرداد و نقش اروپایی‌ها هم به گمانم الان خیلی دوباره مورد توجه قرار میگیره. بحث مکانیزم ماشه اونها کجا ایستادن؟ بحث مکانیزم ماشه رو باز امروز از سمت دیوید لمی وزیر خارجه بریتانیا ما شنیدیم و صحبت‌ها به نظرم بسیار صحبت‌های تند و تیزی بود. یعنی مدلی که آقای لمی داشت تهدید می‌کرد چندان مسبوق به سابقه نیست. این زبان از سمت بریتانیا که خیلی روشن میگه یا باید هر آنچه که ما در رابطه با هسته‌ای می‌خوایم رو بپذیرید و جاه طلبی‌های هسته‌ای رو بگذارید کنار. باز این خودش خیلی باید باز بشه که جاه طلبی هسته‌ای یعنی چی؟ یعنی شما چه چیزی رو بلند پروازی تعریف میکنید که جمهوری اسلامی نباید اون رو داشته باشه؟ میگه یا بعد اون رو بگذارن کنار یا اینکه مکانیزم ماشه یکی از اقداماتیه که ما انجام خواهیم داد. از این مهمتر میگه ما از هفته آینده تحریم‌های بیشتری رو علیه جمهوری اسلامی وضع خواهیم کرد که این تحریم‌ها میشه بخشی از مقدمات اینکه بخوایم بریم سمت مکانیزم ماشه. اون هم خیلی سریع میتونه در همین تابستانی که درش هستیم اتفاق بیفته
میفته، فرصتی که اینها دارند. سپتامبر نشست شورای حکام قرار دوباره برگزار بشه و بعید نیست که مجدداً بخواد بحث مکانیزم ماشه تا پیش از اون مطرح بشه. فراموش نکنیم یه دونه گزارش جامع آژانس داد، بعد از اون یه قطعنامه در محکومیت برنامه هسته‌ای آمد. این نشست شورای حکام مهم خواهد بود و انتظار میره که پیش از اون بحث مکانیزم ماشه بخواد روشن بشه فرداد. و خیلی کوتاه اگر بگی، به نظر میرسه که اون نکته‌ای که اروپایی‌ها سرش شاید سوال داشته باشن که برنامه هسته ایران تا چه اندازه گسترش پیدا میکنه، همین بحث غنیسازی به نظر میرسه. آیا هیچ سیگنالی، هیچ نشانه‌ای از سمت ایرانی هست که بخوان غنیسازی رو متوقف یا محدود کنن؟ در سطح کلام که میگن نه. اون لایحه‌ای که مجلس آورد در رابطه با قطع همکاری‌ها با آژانس، یکی از خواسته‌هاشون خیلی روشن اینه که ما غنیسازی رو ادامه خواهیم داد. مطابق NPT هم این حق رو دارند، یعنی اگر جمهوری اسلامی امضا کننده NPT هست، همون پیمان داره به ایران اجازه غنیسازی رو میده و اینها میخوان اون اجازه رو نگه دارن. ولی بحث از اینجا مقدار سیاسی میشه و برمیگرده به تاریخچه این 20 ساله که جمهوری اسلامی تا چه میزان بی‌اعتمادی ایجاد کرد، دنبال برنامه نظامی هسته‌ای بود، پروژه آماد رو دنبال میکرد، برنامه‌های هسته‌ایش رو برد زیر زمین و خیلی مفصله و این بی‌اعتمادی است که الان جامعه جهانی رو بر این واداشته که به جمهوری اسلامی اجازه غنیسازی رو ندن و اونا الان میخوان این حق رو بگیرند. از سمت جمهوری اسلامی در سطح کلام، در سطح خبر، اون که مقام رسمی بیاد بگه نه به هیچ عنوان اینها غنیسازی رو کنار نخواهند گذاشت که نمیگذاشتند، حمله شد. حالا بعد از حمله آیا این رو خواهند پذیرفت یا نه؟ و در صورت پذیرفتن داخلی برای علی خامنه‌ای بسیار سنگین خواهد بود، به ویژه بعد از این حمله‌ای که به نظر میرسه که احساس وطن پرستی رو زیاد ایجاد کرده که جمهوری اسلامی هم داره کپیتالایزش میکنه، داره روش سرمایه گذاری میکنه. الان همه اینها به حال کلاف سردرگمیه، ولی در سطح کلام ادامه غنیسازی خواست روشن جمهوری اسلامیه. بعد ببینیم همون کلامی رو که به مردم در رسانه‌های جمهوری اسلامی میگن، آیا این همون چیزی است که به استیو ویتکاف هم هفته آینده خواهند گفت یا نه. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی اینجا در کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری هم از میزوری به ما پیوسته. آقای بروجردی، آیا نقطه اشتراکی در این لحظه که داریم صحبت می‌کنیم بین طرف ایرانی و آمریکایی می‌بینید در آستانه دیدار دوباره عراقچی و ویتکاف؟ بله، اجازه بدیم با این شروع بکنیم که مقاله آقای عراقچی در فاینانشال تایمز دلالت میکرد بر این که 3 مسئله هست که به نظر میاد در مورد موضوع گفتگوهایی بوده که پشت پرده در جریان بوده که ایشون میگه در آستانه یک دستاورد تاریخی بودیم. یکی نگرانی‌های امریکا درباره احتمال انحراف برنامه هسته‌ای ایران، یکی مسئله لغو تحریم‌ها و سوم مسئله مشارکت امریکا در همکاری‌های اقتصادی گسترده. ببینین اگر ما بیایم عملکرد کلان جمهوری اسلامی رو در قبال آقای ترامپ در نظر بگیریم، چه زمانی که قاسم سلیمانی رو کشتن، چه در این دوره اخیر، میبینیم که ایران هر باری که خواسته به امریکا پاسخ بده اومده قبلش بهشون اخطار داده که به اصطلاح سربازان امریکایی در اینجا کشته نشن. الان هم به نظر میاد بعد از این جنگ 12 روزه میبینیم که چه آقای پزشکیان در مصاحبه‌ای که با تاگر کارلسون میکنه و چه مقاله آقای عراقچی، انگشت اتهام به طرف امریکا نیست. ببینین جمهوری اسلامی کشوری نیست که بتونه بیاد مثلا دست بزنه به چاپلوسی از آقای ترامپ. بنابراین اومدن چه کار میکنن؟ دارن سعی میکنن با زبان دیگری که همون جلب ایشون هست به احتمال سرمایه گذاری در ایران صحبت بکنه. آقای عراقچی یا آقای پزشکیان از خروج ایران از پیمان منع گسترش تسلیحات هسته‌ای یا همون NPT صحبت نمی کنن، بلکه میگه که ما میخوایم اعتماد داشته باشیم که بتونیم یک به اصطلاح بحث سازنده‌ای بینمون صورت بگیره. ببینید ما در علم علوم سیاسی وقتی راجع به دیپلماسی داریم صحبت میکنیم، میگیم باید با واقعیت‌ها اونطوری روبرو شد که هستن، نه اونطوری که شما آرزوی اون رو دارید. امروزه یک زمان بازی متفاوتی است. رهبران ایران هم به خوبی میدونن که با دست پری ندارن. اگر این امکان براشون وجود داشت سعی میکردن بیشتر بمونند، با دست قوی‌تری بیان و بازی بکنن، ولی الان این توانایی رو ندارن و فکر میکنم
استراتژیشون رو این گذاشتن که به امریکا بگن که سیاست امریکا نباید اول اسرائیل باشه، بلکه اون همون شعار اول امریکایی که آقای ترامپ گفته اگر به اون پایبند هستین جایی برای مذاکره بین ما هست. شما فرمودین که اختلاف نظر و شکاف بین این دیدگاه ایران و امریکا وجود داره که کاملا حرف متین و درستی است، اما اینم به منزله پایان کار نیست. ببینید من فکر میکنم همون ضرباتی که به تأسیسات اتمی ایران وارد شده این امکان رو اتفاقا فراهم میکنه برای یک راه حل موقتی چند ساله، شاید تا مثلا 5 سال 10 سال رو بخواد به اصطلاح شامل بشه که ما از این بحران فعلی بخوایم یک مقدار کناره بگیریم. از سوی دیگر هم اختلاف نظر بین ببخشید اگه پرانتز باز کنم همینجا آقای بروجردی، ولی مشروط بر این هستش که اسرائیلی ها در این فرصت باقی مانده دست به اقدام دیگری نزنن، مثلا اگر ایران بره دوباره اورانیوم های غنی شده رو بخواد استخراج بکنه یا تأسیسات جدیدی بسازه، اینطور نیست؟ کاملا درسته. ببینید بحث این است که اسرائیلی‌ها آیا میان به قول معروف کافر رو به هم بزنن مستقل از اینکه ایران و امریکا چه توافقی بخوام بین خودشون بکنن. بازم در علوم سیاسی ما به اینا میگیم اون نیروی سومی که میتونه اسپویل بکنه، بیاد خراب بکنه یک توافقی رو که وجود داره. اسرائیل‌ها بدون شک این توان رو دارن، اما آیا نگرانی‌های دیگه هم اونها دارن؟ خواسته های دیگه هم هست در این رابطه که میتونه تصمیمشون رو تحت شعاع قرار بدینه با یک مقدار فشاری که واشنگتن بهشون میاره. برای مثال برای اسرائیلی ها یک پیروزی بسیار مهم دیپلماتیک خواهد بود که اگر بتونن به یک توافقی با عربستان سعودی هم برسن، ولی عربستان سعودی هم بارها نشون داده که گفته به امریکا این پیغام رو رسونده به اسرائیل که تا زمانی که این نوع جنگ ها در جریان هست، چه مسئله غزه چه مسئله ایران، علاقه‌مند به یک این پیوندی با اسرائیل نیستن. بنابراین در دو طرف ترازو مسائلی هست که رهبران اسرائیل هم مجبور هستن اونها رو سبک سنگین کنن. آقای بروجردی اگر منصف باشیم همین الان هم اگر مثلا رهبر جمهوری اسلامی بخواد بیاد و بگه که ضربه شدیدی خوردیم و برنامه هسته‌ای رو یا دست کم غنیسازی رو کنار میذاریم، خب وجه جالبی طبیعتا برای حامیانش نداره، خیلی حکومت رو ضعیف نشان خواهد داد. آیا میشه تصور کرد که طرف ایرانی داره به طرف آمریکایی میگه به ما یک فرصتی بدید، ما مجبوریم برای فضای داخل واسه حفظ ظاهر حرفایی بزنیم ولی مثلا در یک بازه 3 ساله 4 ساله 5 ساله برنامه رو تغییر خواهیم داد؟ بله کاملا همینجوره. ببینید اون کاری که آقای پزشکیان کرده یا آقای عراقچی کرده عنوانی دیگه بهش نمیشه داد به غیر از دیپلماسی عمومی. درسته ما میگیم در علم سیاست دوباره بحث نیست که مذاکرات دیپلماتیک در ملأ عام نباشن، ولی در این مسئله خاص هم به خاطر شخصیت آقای ترامپ که هر چیز رو میتونه علنی بکنه، هم به خاطر نگرانی‌هایی که ایران داره، ما میبینیم یه مقدار داره مذاکرات در صحنه علنی داره صورت میگیره. شما ببینید روزنامه کیهان و روزنامه سایت جوان انتقاد کردن به آقای پزشکیان برای حرفایی که در این مصاحبه زده بود، ولی تا به حال هیچ نوع محکومیتی رو شما مثلا از آقای خامنه‌ای دریافت نکردید و خیلی سخت قبولش کردن این که آقای پزشکیان یا آقای عراقچی دارن کارهایی رو سر خود انجام میدن که آقای خامنه‌ای یا شورای امنیت ملی باشون موافقت نکرده. من فکر می‌کنم این تنش رو ما می‌دونیم در ایران وجود داره، اختلاف نظر هم در ایران هست، هم در اسرائیل هست، هم در امریکا وجود داره و به هر حال شما باید سعی بکنید که این عناصر تندروتر خودتون رو یه شکلی به حاشیه برونید. واقعیتش این است که به هر حال تصمیم و سیاست ایران رو روزنامه کیهان نمیگیره، اون کسایی که پشت میز مذاکره هستن تصمیم خواهند گرفت که چه چیزی راجع به مسائل اتمی برای ایران قابل قبول است و چه چیزی نخواهد. خیلی ممنونم از شما مهرزاد بروجردی، رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری. و ممنونم از شما که بیننده این بخش از برنامه 24 ویژه از پایتخت ایالات متحده آمریکا اینجا در کنگره بودید. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.